به نام خدا. با سلام خدمت همراهان گرامی. امروز با یک مدل بافت بسیار زیبا و آسون دیگه در خدمت شما عزیزان هستم. این مدل مناسب برای انواع بافت‌های مردانه و زنانه هستش. تعداد دونه‌ای که ما برای این مدل نیاز داریم مضربی از عدد 8 به اضافه 2 تا دونه برای حاشیه‌تون در نظر بگیرید. یک مدل بافت کاملا بسته، زیبا و شیکی هستش. این مدل در 10 رج کامل میشه. روی بافتمون و پشت کار. از تمام عزیزان درخواست دارم به کانال یوتیوب ما سر بزنید، ما رو سابسکرایب کنید، زنگوله رو فعال کنید تا ویدیو جدیدمون به دستتون برسه. با لایک و کامنت به ما انرژی مثبت بدین. از حمایت و همراهی همه عزیزان ممنونم. با هم نمونه بافت رو شروع میکنیم. خب برای نمونه کار گفتیم مضربی از عدد 8 3 8 تا 24 تا به اضافه 2 تا دونه برای حاشیه، یعنی 26 دونه من سر انداختم. رج اول رو شروع میکنیم. دونه حاشیه‌تون رو بردارید. رج اول تمام دونه هاتون رو به زیر میبافین. میریم رج دوم. رج دوم تمام دونه هاتون رو به رو ببافین. میرسیم به رج سوم. دونه حاشیه رو برمیداریم. 4 تا به زیر. 1 2 3 4. 4 تا به رو. 1 2 3 و 4. 8 دونه مدلتون کامل شد. دوباره تکرار تا انتهای رج به همین صورت. 4 تا به زیر. 2 3 4 و 4 تا به رو. 1 2 3 4. 4 تا به زیر. 1 2 3 4. 4 تا به رو. 1 2 3 4. دونه آخرم که دونه حاشیه‌تون هستش. بریم رج چهارم. دونه حاشیه رو برمیداریم. 3 تا به زیر. 1 2 3. اینو فقط اول رجمون داریم میزنیم. در طول رج تکرار نمیشه. از اینجا 4 تا به رو. 1 2 3 4. 4 تا به زیر. 1 2 3 4. دوباره تکرار. 4 تا به رو. 1 2 3 4. 4 تا به زیر. 1 2 3 4. دوباره تکرار. 4 تا به رو. 1 2 3 4. انتهای رج 2 تا دونه براتون باقی میمونه. یک دونش رو به زیر میزنین و دونه آخرم که دونه حاشیه‌تون هستش. میریم رج پنجم. دونه حاشیه رو برمیداریم. 2 تا به رو. 1 2. این دوتا برای شروع کارمونه. در طول رج تکرار نمیشه. از اینجا مدلمون رو شروع میکنیم. 4 تا به زیر. 1 2 3 4. 4 تا به رو. 1 2 3 و 4. 8 رو بافتیم. دوباره تکرار. 4 تا به زیر. 1 2 3 4. 4 تا به رو. 1 2 3 و 4. 4 تا به زیر. 1 2 3 و 4. انتهای رج براتون 3 تا دونه باقی میمونه. 2 تاش رو به رو میزنیم. 1 و 2 و دونه آخرم که دونه حاشیه‌مون هستش. میریم رج ششم. دونه حاشیه رو برمیداریم. یک دونه به زیر میزنیم.
این اول رجمون فقط هست، تکرار در طول رج نداره. 4 تا به رو، 1 2 3 و 4. 4 تا به زیر، 1 2 3 4. به جز این یک دونه اول 8 تای مدلمون انجام دادیم. دوباره تکرار. 4 تا به رو، 1 2 3 4. 4 تا به زیر، 1 2 3 4. 8 تای دوم دوباره تکرار. 4 تا به رو، 1 2 3 و 4. انتهای رج براتون 4 تا دونه باقی میمونه. 3 تاش رو به زیر میزنین، 1 2 و 3. دونه آخرم که دونه حاشیه‌تون هستش. ببینین برای جابجایی این شکلتون داره اینجا ایجاد میشه و از اینجا کم میشه. میرسیم به رج هفتم. دونه حاشیه رو برمیداریم، 3 تا به زیر، 1 2 3. این فقط برای شروع رجمون هست، در طول رج تکرار نمیشه. از اینجا مدلمون شروع میشه. 4 تا به رو، 1 2 3 4. 4 تا به زیر، 1 2 3 و 4. 8تامون کامل شد. ببینید جابجایی هم داره انجام میشه. مدلمون تا اینجا ختم شد، دوباره این قسمت داره شروع میشه. دوباره تکرار رو انجام میدیم. 4 تا به رو، 1 2 3 4. 4 تا به زیر، 1 2 3 4. 4 تا به رو، 1 2 3 و 4. انتهای رج براتون 2 تا دونه باقی میمونه. یه دونهش رو به زیر و دونه آخرم که دونه حاشیه‌تون هستش. میریم رج هشتم. دونه حاشیه رو برمیداریم، 2 تا به رو میزنیم، 1 و 2. این 2 تا برای شروع کار هستش، در طول رج تکرار نمیشه. 4 تا به زیر، 1 2 3 4. 4 تا به رو، 1 2 3 و 4. 8 دونه مدلتون کامل شد، به جز این 2 تای اول که تکرار نداشتش. دوباره 4 تا به زیر، 1 2 3 4. 4 تا به رو، 1 2 3 و 4. 8 تا کامل شد. دوباره 4 تا به زیر، 1 2 3 و 4. انتهای رج براتون 3 تا دونه باقی مونده. 2 تاش رو به رو میزنیم و دونه آخرم که دونه حاشیه هستش. میریم رج نهم. حاشیه رو برمیداریم، یک دونه به زیر اول میزنیم. این فقط شروع رجمونه، تکرار نداره. از اینجا ادامه شروع مدلمونه. 4 تا به رو، 1 2 3 4. 4 تا به زیر، 1 2 3 4. به جز یه دونه اول که تکرار نداره 8 تا دونه مدلمون کامل شد. دوباره تکرار رو شروع میکنیم. 4 تا به رو، 1 2 3 4. 4 تا به زیر، 1 2 3 4. 8 تای بعدی کامل شد. دوباره تکرار. 4 تا به رو، 1 2 3 4. انتهای رج براتون 4 تا دونه باقی میمونه. 3 تاش رو به زیر میزنیم، 1 2 3 و دونه آخرم که دونه حاشیه‌مون هستش. میریم رج دهم. حاشیه رو برمیداریم،
4 تا به رو، 1 2 3 4. 4 تا به زیر، 1 2 3 و 4. 8 رونه مدل کامل شد. دوباره تکرار رو انجام میدیم. 4 تا به رو، 1 2 3 4. 4 تا به زیر، 1 2 3 و 4. دوباره 4 تا به رو، 1 2 3 4 و 4 تا به زیر، 1 2 3 و 4. دونه آخرم که دونه حاشیه‌تون است. خب ببینید از مدل ما الان کامل شد. جابجایی رو متوجه میشین کاملا. شما مجددا از رج 1 تا 10 رو تکرار کنید تا مثل نمونه کار من مدلتون جابجا بشه و پشت سر هم بیفته. باز هم از تمام عزیزان درخواست دارم به کانال یوتیوب ما سر بزنید، ما رو سابسکرایب کنید، زنگوله رو فعال کنید تا ویدیوهای جدیدمون به دستتون برسه. با لایک و کامنت به ما انرژی مثبت بدین. از حمایت و همراهی همه عزیزان ممنونم. امیدوارم این نمونه کار رو ببافیم و از اون خوشتون بیاد.